سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حالتون خوب باشه. امروز 25 اردیبهشته و ساعت حدود 2 عصره. توی این روز گرم و آفتابی اومدیم به خیابون خاطر انگیز ناصر خسرو و قرار کوچه مروی و بخشایی از بازار تهران رو با هم ببینیم و قدم بزنیم. امیدوارم از تماشای ویدیو لذت ببرید. اینجا ورودی کوچه مرویه. توی این کوچه میتونید انواع قهوه، شکلات و خوراکی‌های خارجی رو پیدا کنید. در کنارش هم انواع لوازم آرایشی، وسایل تزیین لباس و کیف و کفش عرضه میشه. کوچه مروی جز اولین مراکز خریدی بوده که توی تهران تأسیس شده. در گذشته مهاجران عرب تو این کوچه تجارت می‌کردند و الان تعدادشون خیلی کم شده. تو این کوچه بیشتر اجناس به صورت عمده عرضه میشه و تعدادی از فروشگاه‌ها هم تک فروشی دارن. اگه جا عوض شده بود همه niye olur? Bunu mu ama? Bunlar mı çıkıyor mu sen? اینجا هم انتهای کوچه مرویه که به بازارچه مروی معروفه. قدم زدن زیر سقف آجری با طراحی ایرانی حس خیلی خوبی میده که امیدوارم بیایید و خودتون تجربه کنید.
شاگرد خدا قبلا. توی خیابون ناصر خسرو کالاهای مختلفی به فروش میرسه، مثل انواع دوربین و لوازم جانبی اون، انواع عطر و اسکلون، لوازم الکتریکی و روشنایی و غیره. اینجا تقاطع خیابون ناصر خسرو و خیابون 15 خرداده. شما میتونید این خیابون ها رو با این ونهای برقی به راحتی طی کنید، خصوصا الان که هوا گرم و پیاده روی کمی سخت تره.
تو این فصل اگه به بازار اومدین حتما این آب میوه ها و شربت های خنک رو امتحان کنید. قیمت هر لیوان از این آب میوه ها 20,000 تومنه و حجم خیلی خوبی داره. شما باشی آره میام. خوش آمدید بفرمایید. بالا لوژه خانوادگی داره بفرمایید. خوش اومدید. بفرمایید. دوستای عزیزم ممنون که تا این لحظه ویدیو رو تماشا کردید. لطفا نظرتون رو در مورد ویدیو بنویسید و ممنون میشم اگه با لایک ویدیو از من حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید و امیدوارم از زندگیتون لذت ببرید.